بوتم نمیکشه خیلی تو حالا چی میخری واسما یه مش عشق گوز و داستان به قرآن همشون نرسیده میدم میوه کل بند و مقارم با دو جک تو پاسکا میون در و جمع همه دوره همه میلولن تو شریکه و گو میده فقط واسه زدن پا من تو نیازی نی تبر اینجا خود تنه ریشه رو به چخ میده همه قد نمیکشم بس که میچشم زیر پا میکشم بد که دیدشم تش بگم موالا ترجیح میدم برم توی بیلت ببشم منم میله برم بچم چاقالا خیلی پری نه خیلی پری شنیدم مسیر رو چپه میدوی مسیر رو داری چپه میجوی میگه خودتی و را تو میری خط خیلی پری نه خیلی پری شنیدم مسیر رو چپه میدوی مسیر رو داری چپه میجوی میگه خودتی و را تو میری خط نمیگوی نه قبل نابغا دورم بودیم نمیکشیدیم نمیزدیم گل معمولی گذاشتیم هرکی با رپ بزنه شو بندونی قبل اینکه کسی رپ و لب بزنه متهم بودیم تو پارک میخوندیم روبی تو پارک میکوبه رو شیشن و جلو میری با اینکه پارو میدونه مینه چیه تو سربازی یا یه مولتی میلیونر یا یه بازنده چاقال که به سودی میسوزه ما داشتیم واسه چه هدفی زور میزنیم ها جواب شعب الهل داده تو توییتر اطلاعات حتی نمونده اشتاش برام با اینکه خیلی وقتا بوده ما یه افتخار برام سر کنم که بشه نقشه یه انتقام خراب از سری خرق کنیم بعدا بشه زدال برام و سلامتی اون رفیق که نداشت ادعا برام به خدا یانی که با چشم میدید اعتقاد نداشت همه جونیا باید از اشتباه درام مثل یک نور بوده این اند ماجرا اگه با چوب درخت منه که قلم به دستیم من نیازی نمیبینم این همه اصلا به تصمیم ما همه جور خبر داریم من نقشه بدید نمیشیم و صدای تق تق ترق جزگیر با اینکه خیلی چیزا رو به دست گرفتم حس میکنم یه روز کشته میشم به دست عشقم دل همه با من پا میشه من دلم گرفت است که شاید بارون بعدی بیاد از یه ابر بهتر اینا رو نگه داشتم تو خیال مانی تا حالا همه امکانا رو پیاده دادیم تا تو پارکینگ واساری جلو در آسانسور که هر کی بالا میره رو بیاری پایین تو که تا اینجا اومدی کردی اندازه بیا یکم بمالم دستم دردی نداره هیچ کلمی که واسه مهمونی بخون بهتره یه چیزی که غیر داره و خوراک بشکنه میخواد شنونده از اجتماع بشنوه خوندن از خیابون اشتباس تز نده تو یه رپ کنی پس خب منم همین تو میخوام بگم فرق داریم قصدم همین خب تو رپ میکنی تا کمی مطرح بشی چند تا داف به تو پا بدن احمق که چی میگی توی رپ میرسه دستم بهت ببخشید خندم گرفت دنیا هیچ وقت هیچ جا هیچ کس دیگه ای رو ندیده که مثل من باشی 6 سال میگذره نبودم هیچ